اینجا فیلمایی داریم که باز در ارمنستان دارن کشاورزا رو آموزش میدن که تفاوت یک خوشه گندم، چغندر و کلم و ذرت رو با هم مقایسه میکنه که چه اتفاقی میفته، چه افزایشی رو ما در این نوع محصولات داریم. باز یکی از معضلاتی که بشر باش مواجه است، مثلا ما در کشورهای جهان سوم، آتش زدن کاهکلش مزارع که بر جای مونده که این بسیار ضربه میزنه به محیط زیست و زمین‌ها. با این کرم‌ها کل این عمل بسیار علمی و اقتصادی انجام میشه. خب من برای اینکه تو رویا زندگی نکنیم، من چند تا فیلم مستند و چند تا عکس مستند نشون میدم که ما چند تا کارآفرین نمونه در کشور داریم که این کارآفرین‌های نمونه یکیشون سرکار خانم آچاک هستش در مرزدشت شیراز که 2.5 کیلو تخم این کرم از انگلیس وارد کرده و الان در کنار یک گاوداری که این از کنار گاوداری پهن گاو به بیرون گاوداری منتقل میشه و در یک مسیر عرض 1 متری و به عمق 80 سانت 70 سانت این کودا ریخته میشه. به دلیل اینکه این کرما رطوبت میخوان اونجا و در مردش چون هوا خشک هستش، باز سیستم آبیاری به صورت مثل زمین کشاورزی رطوبت اینجا رو تامین میکنه و دستگاهی هستش که سرندی هستش که این کرم و کود رو اصلا جدا میکنه. کود سرند میشه و جدا میشه و کرم میمونه و این مسیر رو دوباره شروع میکنم به ادامه هایی. همینطور که میبینید سیستم بسته‌بندی داره، سیستم یخچال فریزری داره که برای ماهیگیری تولید میکنن و فروش کودش که خواص خودش داره. این هم کاتالوگ های این فروش هستش. این هم آزمایش‌های پزشکی است که هیچ باکتری در این کرم نیست و اداره کل دامپزشکی تمام اینا رو تایید کرده که مستنداتش رو خدمت شما دارم نشون میدم. از جمله باز میزان پروتئینی که خانم آچاک رسیده بهش به 69.51 که نزدیک همون 70% هستش که عرض کردم. باز یکی از نمونه‌های عینی که در کشور داریم تبدیل زباله به خدمتتون عرض کنم که ورمیکامپوست هستش. من الان تصاویر شهرداری شیراز رو به شما نشون میدم. همینطور که میبینید اینجا محل دفن زباله شهرداری شیراز هستش. پشت این دیواره ها زباله دفن میشه. داخل این دیواره ها همونطور که میبینید در عرض 0.5 متر و عرض 1 متر که این 0.5 متر گذاشتم برای راه رفتن و اون 1 متر گذاشتم برای زباله ها رو میریزم. عمقش هم به اندازه همین بلوک های سیمانی است که دارید میبینید. همونطور که میبینید ما اینجا متاسفانه نایلون و سنگ هم جدا نشده. اگر اینا جدا بشه هزینه تبدیل بسیار کمتر خواهد شد. اینجا در شهرداری شیراز هم همین سیستمی که مشابهی که خانم آچاک داشت انجام میده. اینجا چون زباله خوراکش مثل کود گاوی خوش خوراک نیستش، عمقش رو کمتر گرفتن در حد 30 سانت. اما اون طرف همونطور که دیدید عمق با مقدار بیشتری بوده. خب این هم یه نمونه دیگه ای بود که بس می‌بینید که عملی است. خوشبختانه الان 4 تا شهرداری شیراز، رشت، مشهد و تبریز با این سبک و سیاق دارن انجام میدن. ما در ملاقاتی که ریاست محترم جمهور رو داشتیم، در این ملاقات مشکل توسعه فرهنگی، توسعه آموزشی و اقتصادی این کود رو با ریاست محترم جمهور مطرح کردیم. ایشون هم دستورات اکید رو صادر کردن که توسعه پیدا کنه. خب ما از این مشکلات من بخوام مطرح کنم، یکیش مشکل فرهنگی است. خب ما از لحاظ فرهنگی خیلی به این که آشنا نشدیم و الان ما در 2 تا مدرسه راهنمای دخترانه و 2 تا پسرانه سال 1384 اومدن اینا رو آزمایش کردن که ما رو بردن داخل مدرسه. روز اول بچه یک حالت چندشفی برای خودشون داشته، ولی بعد از چند روز بسیار عیار شدن. مطالعات ما نشون میده، مستندات ما نشون میده که
در کشورهای توسعه یافته از این کرم استفاده میکنن برای آموزش علوم، محیط زیست، خداشناسی و از جمله حتی آموزش ریاضیات و آموزش علوم. خب ما توی این مسیر هنوز گام‌های اولیه رو داریم برمی‌داریم. آموزش پرورش ما باید سرعت کارش رو بیشتر کنیم که تا بتونیم از این استفاده کنیم. از لحاظ باز آموزشی کشاورزان ما آشنایی ندارن به ظرفیت این کود و این کرم. همونطور که دیدید در ارمنستان کلاس‌های آموزشی برای کشاورزان گذاشته شده، نمونه‌های عینی رو میارن و کشاورزان کاملا توجیه میکنن به ظرفیت این. خب نقش صدا و سیما به نظر من میتواند یه نقش اولیه باشه که در توسعه این کار. باز یکی از اتفاقاتی که افتاده در مورد بحث دفن زباله است. الان باز در کشورهای توسعه یافته فرایند حمل و نقل و جمع‌آوری و دفع زباله رو به صفر رسوندن. سطحی که مشابهی که من الان نشون میدم براتون میبینید که کاغذ و برگ و استخوان و تفالچه‌های اینا رو همه رو خرد میکنن، میریزن داخل این ظرف‌ها و مقدار کرم میریزن و در منزل زباله رو تبدیل میکنن به کود. اگه خودشون مصرف داشته باشن که در منزل استفاده میکنن، اگه نداشته باشن در شهر دوسلدورف آلمان شرکت‌های ایجاد شده که وظیفه‌شون این هستش که یه سطح با کرم رو میارن، شرکت دومی میاد سطح با کرم و زباله رو میارن. در این فرایند جمع‌آوری زباله تبدیل شده به کود و تولید ثروت شده، حتی به جای اینکه پولی رو از خانواده‌ها بگیرن که تحت عنوان هزینه پسماند، تازه یه پولی هم میدن که پسماندشون رو تبدیل کردن به پول. و این هم باز روشی هستش که من باز اینجا تنوعی از ظروف که در کشور غربی به کار میره از $29 شروع میشه تا $1500. همونطور که میبینید بعضی از این ظروف در آشپزخانه طراحی شده برای استفاده در آشپزخانه، بعضی از این ظروف برای طراحی شده در محیط اداری. شما روی میز دارید کار میکنید، زیر میز زباله شما داره تبدیل میشه به کود ورمیکامپوست. باز محاسبات ما نشون میده که این کرم در کشور ما محاسباتی که انجام دادیم خدمتتون عرض کنم که مشاهده میشه که یه بخش عمده‌ای از هزینه تبدیل زباله رو به کود و ما داخل این اگر ملحوظ کنیم و پول کارگر و پول آب و پول کرم و تمام اینا رو منظور کنیم، بعد از اون ما در کل کشور محاسباتمون نشون میده در سال فقط ظرفیت عدد رقم چیز رو داریم میگیم برای شما که عدد رقمی که خالص میمونه. در سال ما 1057 میلیارد تومان در شهر از تبدیل زباله به کود سود خواهیم برد. یه چیزی نزدیک 38510 نفر مستقیم شاغل خواهند شد. عدد رقم بسیار نجوم نیست. حالا به این اگر اضافه کنیم 20% حداقل افزایش محصول، به اضافه میزنین هامون از شیمیایی شدن مانع شدیم، به اضافه اینکه از این شیرابایی که از زباله تولید میشه مانع شدیم، به اضافه اینکه من برای شما مطالعات علمی نشون میده، گزارش علمی که من الان اینجا هستش میبینید که 2.5 سانتیمتر از این کود ورمیکامپوست در عالم طبیعت بخواد حالت طبیعی خودش تولید بشه 500 تا 1000 سال طول میکشه. خوشبختانه این کرم این عملیات 500 تا 1000 ساله رو در ظرف 5 سال داره انجام میده.